تیران بیا. این چیه؟ زب میکنه که تصویر داره الان. این چیه؟ این CD20 ضبط میکنه، پخش میکنه، میفرسته، شما رو کنترل میکنم. اینقدر اینجا نکنید این کارها رو. همش CD20. امنیت چیزی که امروز خیلی واسه مهمتره و بعضی اوقات نظارت هم خیلی مهمتره. امروز می‌خوایم با دوربین CD20 همراهمون باشید. یه دوربین از شیائمی، یه دوربین جمع و جور که هم امنیت رو واسهتون فراهم میکنه و هم نظارت. پس همراهمون باشید. واسه ویدیو خیلی زحمت میکشیم. من منصور عبداللهی این ویدیو رو واسهتون ساختم به صورت کامل از نحوه اتصال و تمام امکاناتی که این دوربین رو تو این ویدیو میتونید ببینید. حمایت کنید، لایک، کامنت، هر طور که خودتون دارید. بریم که ویدیو رو ببینیم. و یه دقیقه نرو ویدیو رو ببین. فقط اگه میخوای خرید این محصول رو بزنی از وبسایت خودمون بروسکالا با یو رو فراموش نکن خرید انجام بده. بریم ویدیو رو ببینیم. خب بریم ببینیم که اصلا این دوربین CD20 چیه. دوربین های حالا جدیدی که از شیائومی ارائه میشه، شما دیگه به اون دستگاه DVR و اون تکنولوژی کابل کشی و اینا احتیاج ندارین. خیلی راحت میتونید یه دونه میکرو SD داخلش بذارین، تصاویرتون رو حالا ضبط کنه با صدا، با تصویر، و علاوه بر این خیلی راحت میتونید از طریق اینترنت روی گوشی تلفن همراهتون یا همه چی داشته باشید. این نسخه که الان دست منه CD20 طبق عادت ما ایرانی‌ها 30 حروف و 200 فارسی، یکی از دوربین‌های اقتصادی تو این زمینه است که هم قیمت مناسبی داره، هم واسه کسایی که حالا میخوان توی خونه حیوان خونگیشون رو کنترل کنن، میخوان محیط خونه رو کنترل کنن، محیط کار رو میخوان کنترل کنن، میخوان صدا و تصویر و آلارم و همه چی داشته باشن که بهترین انتخاب است. پس گفتم خوبیش اینه که احتیاج به دیویار نداره. خیلی راحت میتونید با استفاده از برق، فقط به برق وصلش کنید و ضبط تصاویر رو انجام بدید، صدا رو بگیرید، تصویر رو بگیرید و آلارم ها که حالا تو ویدیو کامل بهتون توضیح میدیم. پس بریم CD20 رو با هم دیگه نگاه کنیم. بریم که طراحی متریال ساخت رو با هم ببینیم. جنس بدنه کاملا از پلاستیک، بدنه سفید رنگ و فقط در رنگ سفید موجوده. دقیقاً قسمت بالایی شما قسمت دایره شکل رو میتونید ببینید و حالا رو قسمت پایینی که دقیقاً به صورت یه پایه قرار داره، اون قسمت دایره شکل قرار گرفته. نداره وزن و ابعاد، قابل قبوله و سبک. اگه بخوام قسمت پشتی محصول بهتون نشون بدم، دقیقاً میتونید با استفاده از پایه‌ای که داخل جعبه قرار داره به سقف متصلش کنید. یعنی خیلی جاها شما میتونید خیلی راحت این دوربین رو به سقف یا حالا اون قسمتی که میخواید متصل کنید، این پایه‌ای که داخل خود جعبه قرار داره، با استفاده از دو تا پیچ حالا رول پلاکی که داخلش قرار داره میتونید به اون قسمت متصل کنید. LED رو میتونید قسمت جلویی مشاهده کنید. همچنین میکرو SD هم دقیقاً توی این قسمت قرار میگیره. همین قسمتی که الان مشاهده میکنید دقیقاً زیر لنز چراغ LED و حالا چراغ و حالا اسلات میکرو SD رو میتونیم داشته باشیم. قسمت پشتی میتونیم اسپیکرهای محصول داشته باشیم و با استفاده از یه دونه کابل میکرو میتونیم شارژ دستگاه رو انجام بدیم. کابل میکرو قسمت پشتیه و با استفاده از تایپ C دقیقاً این محصول شارژ نمیشه. بریم که ابعاد و وزن رو با هم دیگه بگیریم. اگر بخوام ابعاد این محصول بهتون نشون بدم، ارتفاعش حدود تقریبا 12.8 تا 11 و عرضش هم حدود 7 سانته. وزن محصولم کسی هولوش تقریبا 176 گرم.
خب من اگه بخوام در رابطه با کیفیت تصویر این دوربین بگم، فیلم هایی که واسه شما پخش می‌کنه دقیقاً فیلم های فول اچ دی، همونطوری که الان من و امیر تو تصویرم شما میتونید مشاهده کنید، دقیقاً یه سری فیلم فول اچ دی خود فروشگاه ضبط کردیم. از HDR پشتیبانی میکنه، اون زاویه دیدی که در اختیارتون میذاره زاویه دید 90 درجه است و در کل یه دوربین متوسط رو به خوبه. البته ما دوربین قدرتمندتر هم داریم مثل 3500 پرو، 3400، 3300 که لنزهای قدرتمندتر داره، ولی خب این دستگاه یک دستگاه معموله ولی کیفیت خوبی رو در اختیار میذاره. البته چیزی بگم، چون کیفیت حالا ضبط رو پایین‌تر انجام میده، مقدار ضبطی که روی حافظه شما میتونید داشته باشید نسبت به دوربین پیشرفته‌تر خیلی بهتره. تو دیدن شب میتونم بگم که این دوربین واقعا خوب عمل کرد. مادون قرمز خیلی خوب داره عمل میکنه، همونطوری که دارید مشاهده میکنید این تصویری که الان تاریکی مطلق قرار داریم، مادون قرمز خیلی خوب عمل میکنه، حرکات رو خیلی خوب دنبال میکنه، آلارم ها رو خیلی خوب ارسال میکنه و اینکه اگر میخواید تو محیط شب ازش استفاده کنید، حالا واسه اتاق یا واسه نظارت محل کارتون یا هر جایی، میتونم بگم یکی از بهترین انتخابات. واسه اتاق کودک هم مثل تست الان من یکی از بهترین انتخاب است. بریم که تست تماس صوتی دو طرفه رو داشته باشیم. من الان تو خیابون هستم و بچه‌ها داخل فروشگاه. سلام. بیشور میخوای لخت منو ببینی؟ سلام. صدای من واضحه یا نه؟ من الان با یه اینترنت همراه اولم و شما با اینترنت مخابرات داخل فروشگاه. صدای شما هم فوق العاده واضحه. نوش جان. خب همینطوری که میبینید اصلا کیفیت صدا عالیه، بچه هم صدای منو دارن و اینکه دوربین الان هیومن ترکینگش هم کار میکنه. بچه ها داریم فیلم میگیریم، ازتون خواهش میکنم آقا داریم فیلم میگیریم، نکنید بچه ها نکنید. آقا دعوا شد. Use the mobile phone skill through my code on the formula route. Enter the configuration interface. Waiting for connection. خب بریم که با اتصال دوربین 320 با میهوم همراهمون باشید. یه چند تا نکته اول میگم. اول آموزش ساخت اکانت رو قسمت بالا واسهتون قرار میدیم، قبلا به صورت کامل آماده کردیم. زمانی که حالا میهوم رو نصب کردیم میریم این مراحل انجام میدیم. یه چند تا نکته توجه داشته باشید که منطقه حتما باید حالا رو منطقه‌ای باشه که با دوربین سازگاری داشته باشه. ما رو ایران بیشتر عراق رو انتخاب میکنیم یا حالا کشورهای دیگر رو خیلی از دوستان مثل مالزی و سنگاپور انتخاب میکنم، ولی رو عراق من تا حالا رو محصول شیائومی مشکلی نخوردم. تجربه شخصی منه و اینکه حتما الزام نیست عراق رو بذارید. حالا من عراق رو انتخاب میکنم و الان عناصر میهوم هم نصب کردم و حالا میریم با هم دیگه ببینیم به چه شکلی. اول از همه میهوم رو باز میکنیم. وقتی که میهوم رو باز کردیم اون قسمت بالای دکمه به علاوه داریم. دکمه به علاوه رو انتخاب میکنیم. حالا اگه زبانتون فارسی باشه ممکنه به علاوه سمت مخالف قرار بگیره. اون قسمت اد دیوایس رو روش کلیک میکنیم که بتونیم دیوایسمون رو اد کنیم. مثلا توضیحات بهمون میده که آقا وای فایتون باید متصل باشه، بلوتوثتون باید روشن باشه. به هر حال ما همه رو قبول میکنیم. الان من بلوتوثم روشن میکنم. خیلی اوقات ممکنه که به صورت اتومات دستگاه شناسایی بشه اینجا، اما اگر شناسایی نشد هم روش سرچ دستی امکان پذیره و هم از اسکن QR کد. من روش سرچ دستی رو الان انتخاب میکنم. رو روش سرچ دستی اینجا واسهتون کلیک میکنم، انتخاب میکنم مدل دستگاهم که دوربین 320 رو اینجا میام دقیقاً 320 رو سرچ میکنم و 320 پیدا میشه. اینجا بهم میگه که دیوایس رو باید ریست شه. خب من ریست دستگاه رو انجام دادم. یا اگر دستگاه نوع احتیاج به ریست اکثرا نداره، حتما باید لوکیشن و دسترسی رو ما به دستگاه بدیم تا بتونیم مرحله بعدی رو بریم. یکی از الزامات من دسترسی لوکیشن رو میدم و قسمت دیوایس ریست رو انتخاب میکنم. یه چند لحظه تایم میبره، میگه باید به وای فای متصل بشیم. به اون وای فایی که میخوایم دوربین رو متصل کنیم و انتخاب میکنیم و بعد رمز اون وای فای ما میزنیم. دقیقاً الان اینجا ما رمز وای فایمون رو میزنیم و وقتی که رمز وای فایمون رو زدیم گزینه نکست رو میزنیم. تو مرحله بعدی دستگاه میره تا به وای فای و گوشی کانکت بشه. دقیقاً زمانی که کانکت دیوایس رو شما دارید درصد واسمون میزنه، گزینه کانکت بودن و موفق بودن کانکت رو میزنه. اینجا هم میتونیم بارکد پشت دستگاه رو اسکن کنیم، هم میتونیم بگیم که آقا ما بارکد نداریم. وقتی زمانی که بگیم ما بارکد نداریم خود دستگاه به صورت گویا براتون میاد یه عددی رو میخونه.
اون عدد رو به صورت انگلیسی میخونه. زمانی که اون عدد رو به صورت انگلیسی خون، شما دقیقاً همون اعداد رو وارد میکنید. همونطور که میبینید دقیقاً الان دیوایس کانکت شد. ممکنه که حالا با توجه به سرعت اینترنت، نوع روترتون و هر چیزی که داشته باشید یه مقداری تو این قسمت اختلاف تایمی داشته باشه، ولی خب روی ریجن عراق و با اینترنت ما خیلی به سرعت کانکت میشه. یعنی همونطور که الان میبینید از مرحله اول تا آخرش درصد داره میندازه. این هولوش کمتر از 1 دقیقه تا طول کشید. دقیقاً کانکت شد. حالا من با توجه به قبلا بیهومو داشتم روی بروسکالا انتخاب میکنم، گزینه نکست رو میزنم. اینجا میتونیم اسم دوربینمون رو حالا بذاریم، مثلا دوربین اتاق بچه یا مثلا دوربین محل کار، و به همین راحتی کانکت شد. میتونیم دوربین رو واسه حالا کسایی که میهوم دارن، مثلا اعضای خانواده هم شیر کنیم. به همین راحتی دوربین کانکت شد و الان دوربین اومد بالا. این بود از اتصال دوربین به حالا نرم افزار میهوم. بریم که قسمت بعدی رو بریم هم رابط کاربری رو ببینیم. رو 3 نقطه بالا کلیک میکنیم. اولین گزینه کامرا ستینگ رو میتونیم ببینیم. تو قسمت کامرا ستینگ استاتوس لایت رو داریم، دیتا یوز وارنینگ رو داریم که اگه مصرفمون زیاد بشه، و حالت پی تی زد رو داریم. همین صحبتایی که بهتون گفتم واسهتون ختم می‌کنم که ببینید. قسمت بعدی که ما داریم قسمت اسلیپ ستینگ. ما تو قسمت اسلیپ ستینگ میتونیم تنظیم کنیم که حالا دوربین سر یه تایمی خاموش یا سر یه تایمی روشن بشه. قسمت بعدی ایمیج ستینگ که حالا قسمت‌های مختلف تنظیمات ایمیج و حالت واید بودن رو میتونیم ما توش ببینیم. اگه ما رو قسمت واید بودن رو بزنیم، خودش بهمون نمایش میده که تصویر واید چه فرقی داره. قسمت بعدی هم که روتیت ایمیج که میاد واسمون دقیقاً تصویر رو برمیگردونه. زمانی که روی سقف ما استفاده می‌کنیم یا جای پای استفاده می‌کنیم، بیشترین امکانات رو در اختیارمون قرار میده. حالت دید در شب رو داریم که میتونیم اتومات یا حالا خاموش و روشن کنیم. قسمت کامرا کالیبریشن میاد دوربین رو بر اساس نقطه ما کالیبره میکنه. یه قسمت داریم هیومن ترکینگ. تو قسمت هیومن ترکینگ خود دوربین میاد سوژه رو واسه ما دقیقاً دنبال میکنه و همپای سوژه این برام میره. قسمت پاپ آپ ویندو هم که به صورت یه پنجره پاپ آپ بهمون نمایش میده، و قسمت میوت آدیو هم که مشخصه دیگه میاد صدا رو واسه ما کلا قطع میکنه. این در کل قسمت کامرا ستینگش بود. قسمت بعدی که در رابطه با امنیت بود من کامل توضیح دادم، میتونید تو همون پارت ببینید. قسمت بعدی منیج استوریج که تو پارت منیج میتونید مشاهده کنید. و حالا یه قسمتی داریم اینجا به نام شیر دیوایس. حالا شیر دیوایس چه کاری واسمون انجام میده؟ شما میتونید دوربین رو بین هر کدوم از اعضای خانواده که اکانت میهوم دارن به اشتراک بذارید. میتونید فول کنترل یا فقط حالا به یه حالت خاص به اشتراک بذارید. آپدیت هم که اتوماسیونش که میتونید تنظیم کنید که دوربین به چه صورت، یعنی به صورت یه برنامه واسهتون کار کنه، و آپدیت هم که مشخصه دیگه آپدیت واسمون انجام میده. در کل یه رابط کاربری خیلی راحتی داره و میتونم بگم که خیلی راحت میتونید، یعنی با یه بار این دیدن این ویدیو همه امکانات این دوربین رو مشاهده کنید. برمیگردم عقب. توی قسمت هومش که ما بیایم، قسمت اول میکروفونه، قسمت دوم عکس، قسمت سوم ویدیوه. میکروفون که صدا رو باز میکنه، عکس از صفحه نمایش عکس میگیره، و ویدیو هم همون رو روی حافظه گوشیمون ضبط میکنه. قسمت پیدزد هم که واسه چرخوندن دوربین استفاده میشه و میتونیم دوربین رو کاملا بچرخونیم. یعنی شما میتونید خیلی راحت در راه دور به وسیله اینترنت دوربین رو بچرخونید. این تنظیمات کلی دوربین بود. یکی از قابلیتایی که این دوربینا دارن دیگه احتیاج به دی وی آر و تکنولوژی قدیم ندارن. شما یه دونه رم میتونید داخل این دوربین بندازین و با استفاده از قسمت استوریج ضبط کنید. من توضیح بدم. شما هم میتونید روی رم ضبطتون انجام بدید، هم میتونید روی کلودی که از خودش یا شیائومی میخرین ضبط انجام بدید، و هم روی حافظه‌ای که از طریق شبکه‌ن این کار رو انجام بدید. حالا بریم با هم دیگه این قسمت رو مشاهده کنیم که به چه شکلی میاد انجام میشه. ما اول از همه وارد خود نرم افزار میشیم. زمانی که وارد نرم افزار بشیم، حالا آیفون یا اندروید فرق نمیکنه، به صورت کشویی به بالا میکشیم. یه قسمت داریم به نام استوریج منیجمنت یا مدیریت استوریج، یا از اینجا میتونیم وارد بشیم، یا اینکه میتونیم اون 3 نقطه کلیک کنیم از این قسمت تنظیمات مدیریتی حالا کارت حافظه‌مون رو انتخاب کنیم. مرتبه ببخشید اشتباه کلیک کردم، برمیگردم عقب، دوباره میام تو منیج استوریج. خب اینجا اولین گزینه نوع کارت حافظه‌مون و وضعیت کارت حافظه‌مون رو بهمون نشون میده. زمانی که کلیک می‌کنیم، اگر اینجا این قسمت باید گود باشه تا بتونه ضبط انجام بشه، اگر نبود حتما کارت حافظه‌تون رو فرمت کنید. قسمت بعدی بهمون میگه که این ریکورد 24 ساعته انجام بشه یا زمانی که فقط حرکت دیدم انجام بشه. خب من گذاشتم 24 ساعته، ولی اگه زمانی که حرکت دیده بذاری خیلی ضبط طولانی تر میشه و خیلی شما میتونید ضبط بیشتری داشته باشید. این قسمت هم که نس نتورک استوریج میتونید روی حالا برفرض رو اون شبکه‌ای که دارید
روی کامپیوترتون ضبط انجام بدید یا روی روترتون ضبط انجام بدید. ضبط رو میتونید به این وسیله انجام بدید. خیلی راحت میتونید اینجا انتخاب کنید اون گزینه رو، دیگه ضبط مستقیم بره روی حافظه‌ای که شما انتخاب میکنید. این قسمت مربوط به کارت حافظه بود. حالا میریم الان مرور فیلم هایی که ضبط شده رو با هم دیگه یه مشاهده. بریم که حالا ویدیویی که ضبط شده رو ببینیم. وارد قسمت پلی بک میشیم. دقیقاً نوشته پلی بک رو ما دقیقاً انتخاب میکنیم. زمانی که وارد این قسمت بشیم میبینید نوشته اولا که تصویر چند ثانیه قبلمون رو مشاهده میکنیم، بعد قسمت بعدی که داریم نوشته تودی، یعنی ما تو این قسمت میتونیم انتخاب کنیم که چه روزیه. حالا با توجه به SD کارتمون همون مقدار روزی که داریم نشون میده و این قسمت هم دقیقاً نوع ضبطه. من این رماشون تازه گذاشتم همینقدر الان ضبط کرده و میتونیم حتی شخصی سازی کنیم که حرکات یا حرکات انسان یا فقط حرکات کلی رو بهمون نمایش بده. قسمت بعدی هم آل پلی بک ویدیویی که فایلای چند ثانیه‌ای کوتاه بهمون میده که وقتی روش کلیک کنیم میگه مثلا از این ساعت تا این ساعت بوده. این حالا واسه اینه که شما خیلی راحت‌تر بتونید دستتون فایل داشته باشید. هر کدوم از این فایل ها هم شما دیدین میتونید روی حافظه گوشیتون اون قسمت ضبط رو بزنید، ضبط انجام بشه، یا عکس بگیرید از اون نقطه که همون یه تیکه رو داشته باشید جدا از حافظه. رو حافظه گوشیتون هم بتونید ذخیره کنید. در کل مدیریت و کنترل با این دوربین ها به نظر من خیلی راحت تره تا اینکه بریم به DVR وصلشیم یا دوربینایی که نرم افزار خیلی خوب ندارن، رابط کاربری خوب ندارن. واقعا تو این زمینه میتونم بگم محصول شیائومی بهتره. این قسمت میخوام به عنوان نکته بهتون بگم این دوربینا فرکانس وای فای 2.4 گیگاهرتز پشتیبانی میکنن. خیلی از دوستان ممکنه که مودم‌های خیلی قدرتمندی داشته باشن و وای فای 5 گیگاهرتز داشته باشه. بهتره که اصلا این دوربین ها رو به وای فای 5 گیگاهرتز متصل نکنن و کسی جواب نمیده. اینو تو خود نرم افزار هم میگه. خیلی دوستان این مشکل رو داشتن، من گفتم بهتون توضیح بدم و حتما موقع نصب این دوربین ها اون ریجن یا اون منطقه‌ای که می‌خواید بزنید دقت کنید. ما توی ایران بیشتر عراق الان خیلی خوب توی لحظه‌ای که من دارم این ویدیو رو ضبط می‌کنم خیلی خوب داره جواب میده. بعضی از دوستان سنگاپور رو میذارن، بعضی از دوستان مالزی رو میذارن و اینکه اگر شما هم بخواید حتی این دوربین ها رو با سه دوستاتون شیر کنید باید حتما منطقه اونها هم روی میهوم همونجوری تنظیم شده باشه. در قالب نکته بهتون گفتم شاید کمکتون کنه. خب بچه‌ها، یکی از قابلیتایی که این دوربین داره شما میتونید مانیتورینگش رو فعال کنید. زمانی که مانیتورینگش رو فعال کنید با صورت نوتیفیکیشن ارسال میکنه و اینکه شما میتونید حالا یه سری دسترسی‌ها داشته باشید. واسه اینکه ما اینو فعال کنیم وارد خود همون نرم افزار میهوم میشیم، رو قسمت سرویلنس کلیک میکنیم و همون قسمت مراقبتمون هم که مشاهده میکنید، یا اینکه میتونیم وارد تنظیمات بشیم، تو قسمت مجدد سرویلنس بریم و هم سرویلنس رو فعال کنیم. زمانی که فعال کنیم مانیتورینگ تایم گزینه اوله. الان واسهتون خط میکشم که ببینید دقیقاً شما رو قسمت مانیتورینگ تایم میتونید بگید 24 ساعته باشه یا اینکه به صورت دستی خودتون این قسمت رو تغییر بدید. قسمت بعدی که داریم قسمتیه که نوع هشدار به چه شکل باشه، یعنی معمولی باشه یا خیلی بالا باشه، با کوچکترین حرکتی انجام بده. و قسمت بعدی هم فاصله آلارم هاست که بین 5 و 10 و قسمت بعدی هم اینه که آیا نوتیفیکیشن ارسال کنه یا نه که من فعال کردم. و حالا موشن دتکت دارین، نوع نوتیفیکیشن به چه شکل باشه و اینکه حساسیت چقدر باشه یا اینکه هوشمند باشه. شما میتونید همه اینها رو به صورت دستی خودتون تنظیم کنید و تو اسکرین هم میتونید مشاهده کنید. این در کل بود قسمت مانیتورینگش و فعال کردن قسمت مانیتورینگ. بریم جمع‌بندی داشته باشیم. میتونم بگم که این دوربین از همه نظر به نظر من عالی بود، ولی اگه چند تا موارد رعایت میشد توش بهتر میشد. مورد اول اینکه زاویه دیده میشد به جای 90 درجه 120 درجه، دید در شبکه رنگی میشد خیلی عالی تر میشد. خب به هر حال داریم هزینه خیلی پایین‌تر جا میدیم دیگه، این امکانات رو نباید داشته باشیم. ولی خب این در یه جمع‌بندی بود. اگر می‌خواید این دوربین رو انتخاب کنید یکی از انتخابای خیلی خیلی خوب. ویدیو رو که تا آخر دیدیم و به نظر من دستگاهی که ارزش خیلی داره. اگر دنبال نظارت و امنیت هستید از دست ندید، فقط حمایتمون کنید. ما واسه این ویدیو خیلی زحمت می‌کشیم. لایک و کامنت و اشتراک گذاری ویدیو خرید از وبسایت خودمون وبسکالا حمایت فرمایید. خدا نگهدار.